بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله. با امید از اینکه همه‌تان جور و صحتمند باشین. قسمی که میفهمین در این سمستر شما به نام دیتا استراکچر یک سابجکت دارین، یک مضمون دارین که انشالله من براتان تدریس میکنم. اجنده امروزی ما ای است که انشالله در یک یا چند ویدیو کوشش میکنم که ویدیو زیاد طولانی نشه. در یک دو الا سه ویدیو کوشش میکنم که همین کلی موضوعات کاور کنیم. اولا درباره مضمون گپ میزنیم که دیتا استراکچر چی است و چرا میخوانیم. بعدا درباره متد تدریس گپ میزنیم که با چی شیوه میتونم که از خانه براتان تدریس کنم. سوما درباره کورس مواد درسی در گپ میزنیم و بعدا میایم به تفصیل گپ میزنیم که دیتا استراکچر چی است، چه اپریشن دیتا استراکچر وجود دارن و کلاسیفیکیشن دیتا استراکچر بر امروز. در ابتدا اینترودکشن درباره کورس. دیتا استراکچر یکی از مضامین مهم و کور کامپیوتر ساینس تان است که در 15 کامپیوتر ساینس وقتی که شما پروگرامینگ میکنین شما اینتنشنلی یا ان اینتنشنلی مختلف دیتا استراکچر را استفاده میکنین. ای که در این مضمون شما یک سمستر، دو سمستر، البته سه سمستر پروگرامینگ خواندین، از سی شروع کرده، سی پلاس پلاس خواندین در سمستر دوم، در سمستر سوم شاید جاوا اسکریپت خوانده باشین و بعضی از پروگرامینگ لنگویج های دیگه نظر به سیلبستان. در او پروگرامینگ لنگویج ها شما مختلف پروگرام ها را نوشته کردین. در داخل او پروگرام ها شما از مختلف دیتا تایپ ها، از مختلف دیتا استراکچر ها استفاده کردین. در این مضمون ما به تفصیل یک دیتا استراکچر را گرفته او را میبینیم که او دیتا استراکچر چی است، دیتا را چطور ذخیره میکنه، با چه شکلی، در مموری چه قسم رپرزنتیشن داره، کدام اپریشن ها سر او دیتا استراکچر ممکن است و همه قسم دیگه موضوعات. این را چرا میخوانیم؟ به خاطر از اینکه شما در 15 کامپیوتر ساینس در دیپارتمنت کامپیوتر ساینس که هستین تا سمستر 8 مختلف پروگرامینگ لنگویج ها را یاد میگیرین و انشالله با امید از اینکه یک پروگرامر شوین. وقتی که شما پروگرامر میشین برای شما مختلف پروگرامینگ پرابلمز پیش میان، برای شما مختلف سیناریوز پیش میان، شما مختلف نوع دیتا را دیل میکنین و را هندل میکنین که به خاطر از این باید شما فیصله کنین که رپرزنتیشن دیتایتان چه قسمی باید باشه. این مضمون شما را کمک میکنه که مختلف نوع رپرزنتیشن دیتا را با شما یاد بده که چند نوع رپرزنتیشن دیتا را داریم در کامپیوتری که ما استفاده میکنیم، در اپراتینگ سیستم یا در مختلف سافتور و پروگرام های دیگه. دیتا که در پشت ذخیره میشن با چه شیوهی ذخیره میشن، کدام اپریشن ها ممکن هستند سر و چطور میتونیم که یک اپریشن انجام بدیم توسط یک پروگرام. این اصل هدف و موضوع ما در مضمون دیتا استراکچر ماست. خب با تفصیلا بعدا گپ میزنیم. این مضمون که ما میخوانیم قسمی که گفتم از مختلف موضوعات دی میخوانیم که نظر به سیلبس ما پیش میریم. این سیلبس از طرف پانتون براتان در 16 هفته تهیه شده که در حالت عادی مایره در 16 هفته پیش میبریم. در حالت یعنی که شما در صنفا که حضوری می آمدین در وقت در 16 هفته سیلبس مکمل تدریس میشه. مگر چون حالی میفهمیم که حالات بحرانی است و سمستر ما کوتاه شده و وقت زیاد ضایع شده، ما مجبور هستیم که کل سیلبس تقریبا از 8 تا 10 هفته فرا بگیریم و کلش تکمیل کنیم. کوشش ما میخواد بود. مگم در این سلسله باز یک کمی کمک شما نیاز است، به خاطر که قسمی که ما پیش یادآوری کردم در این سابجکت اکثر چیزای ما مربوط پروگرامینگ میشن و این مسئولیت شما است که شما امو سی پلاس پلاس که خواندین یا سی که در سمستر پیش خواندین، اکثر پروگرامینگ کنستراکتور از اون ما استفاده میکنیم. در بعضی از جایا لوپ استفاده میشه، در بعضی از جایا فرضاً فانکشن میگیریم، ریکارسیو فانکشن و چیزا را شما خواندین. کنترل استیتمنت ها زیاد استفاده میکنیم، اف نستد اف و دیگه گپای که مربوط به پروگرامینگ میشه. خواهش ما شما است که شما یک بار پیش از اینکه ما این درس شروع میکنیم شما در دو سه روز در هفته یک مرور پروگرامینگ تان کنین در سی و سی پلاس پلاس با سنتکس و استراکچرشان بلد شوین و
تا که وقتی که ما اینجا باز یک دیتا استراکچر میگیریم، یک اپریشن سرش انجام میدیم، چیزهایی که مربوط پروگرامینگ است او مربوط این مضمون ما باز نمیشه که ما اینجا پس از سر براتان اف و لوپ و فانکشن و این چیزها را بگویم. او را باید شما یاد داشته باشین. من فقط شما را باز اینجا راهنمایی میکنم و پیش میریم نظر به مضمون خود. خب باز وقتی که او ضرورت میاد در اون وقت براتان راهنمایی میکنم که کدام موضوع را باید شما بخوانین از نظر پروگرامینگ. و دومی که وقتی که باز ما پیش میریم اکثر پروگرام نوشته کردن که است اون مربوط شما میشه، به خاطر که در این مضمون ما فقط برای شما کانسپت میتونم دلیور کنم. من فقط برای شما گفتم میتونم که اگر یک دیتا استراکچر است چه قسم رپرزنتیشن داره، چی الگوریتمش است، کدام اپریشن ها ممکن است و هر اپریشن چطور انجام میشه، باز عملی کردن او چطورش وظیفه شماست که اصلا هومورک و اسایمنت شما هم شمار میشه که پس ازتان ما خواستنی هستم باید که پروگرام را برای من نوشته کرده بیارین. ما برایتان میگم که چطور نوشته کنین، فقط عملا باید شما با کیبوردتان ششته و پروگرام نوشته کرده برای ما بیارین. او که از هر زبان استفاده میکنین مشکلی نیست. خب اگر میخواین که بخوانین درباره مضمون، اینجا ما مختلف رفرنس بوک را منشن کردیم که از اینترنت دانلود کرده میتونین. مکمل رفرنس شان اینجاست، شما ایرم گرفته میتونین. دوم از کجا که باید بخوانین، ما براتان نوت را تهیه کردیم در شکل پی دی اف و در شکل ورد و در شکل پاورپوینت، در شکل اسلاید ها. نظر به موضوع، نظر به ضرورت من نوت براتان میتم. این نوت که است از ابتدا تا یک جای تقریبا 53 ورق نوت است که بسیار به شکل ساده ترتیب شده، از شما خوانده میتونین. ایران براتان همراهتان شریک میسازم و همچنان نظر به این مختلف کتابایی هستند که یارم همراهتان شریک میسازم که یکیش که من براتان ریکامند میکنم مینی است دیتا استراکچرز این الگوریتمز میت ایزی. بسیار یک انگلیسش شادم بسیط است و پروگرام هایشان هم بسیار خوب هستند، از این شما استفاده کرده میتونین. این کلی گپای متریال تان است که کورس متریال ای نوتا و ای پریزنتیشن ها را همراهتان شریک میسازم. دوم که گپ میزنیم درباره شیوه تدریس. شیوه تدریس ما چونی پروگرام هر دو چیز در بر میگیره. این کورس ما هم کانسپچوال است که یک کمی تیوری گپ میزنیم، از این نوتا و کتاب شما خوانده میتونین. و دوم پرکتیکل هم داره. پرکتیکلش به شکل الگوریتم نوشته کردن و یک کمی ریاضیکی است، زیاد نه دل نزنین برش، یک کمی یک چند فیصد ریاضیکی است و دیگهش پروگرام نوشته کردن و الگوریتم نوشته کردن است که به خاطر از اون من از ویدیو لکچر استفاده میکنم تا که ویدیو براتان ریکارد کنم و کوشش میکنم که از این طول استفاده کنم تا که ما براتان اینجا پروگرام نوشته کرده بتانم. انشالله که الگوریتمز و پروگرامز ما به این شکل براتان میرسانم و دلیوری لکچر که است به شکل ویدیو، همه قسم ویدیو ریکارد میشه و یک کانسپت براتان ما میگم. به این شکل پیش میریم. خب انشالله که درباره کورس هم کلی گپا را زدم، طریقه و شیوه تدریس هم گپ زدیم و ای که از کجا بخوانین کورس متریال نوت هم براتان ما میتونم، کتاب هم ما براتان دلیمستان شریک میسازم و این قسم ویدیو هم ریکارد کرده هم براتان شریک میسازم. ولی یک کمی مختصر میایم درباره دیتا استراکچر گپ میزنیم. what is a data structure. از این نوتا یک کمی پیش میریم. دیتا استراکچر قسمی که ما پیش براتان گفتم، وقتی که شما یک پروگرام نوشته میکنین، در او پروگرام شما از مختلف دیتا تایپ ها استفاده میکنین، از مختلف دیتا وریبل ها استفاده میکنین که در اصل شما چی میکنین؟ ارگانیزیشن دیتا را فیصله میکنین. ای که در مموری کامپیوترتان دیتا با چی شکل رپرزنت شود، دیتا با چی شکل ذخیره شود، ای را شما فیصله میکنین. که وقتی که ما یک کمی اینترودکشن و تعریف هایش بشنویم، اکثر چیزهایی هستند که شما already استفاده کردین، اکثر چیزهایی هستند که شما already او را در پروگرامتان یوز کردین، او را میفهمین، فقط تکنیکال ترمش اینجا باید ما بفهمیم. قسمی که اینجا دیده میتونین what is a data structure. وقتی که ما میگیم یک data structure چی است، in a data structure we study that how many ways are there to organize data.
اینقدر گپ مطلب دی مضمون د دیتا استراکچر دی فیلد ما درباره از این گپ میزنیم ما این را مطالعه میکنیم که به خاطر ارگانایز کردن دیتا ما چند راه وجود داره به خاطر از اینکه ما دیتای خود در مموری کامپیوتر منظم کنیم در مموری کامپیوتر رپرزنت کنیم چند راه وجود داره با چند راه ما این کار کرده میتونیم ایرا که ما یاد میگیریم ایرا که ما میخوانیم این خودش چی است دیتا استراکچر است. It means that the different possible ways of representing data items in computer memory. امو گپی که پیش ما گفتم ای که در کامپیوتر مموری ما چند راه ذخیره دیتا را دارم ای را که ما مطالعه میکنیم این دیتا استراکچر است. پس مطلب مختلف راه رپرزنتیشن دیتا در مموری خودش چی است؟ دیتا استراکچر است. هر راهش یک جدا دیتا استراکچر است. مثلا اگر شما فرض کنین چی فکر میکنین وقتی که ما یک پروگرام نوشته میکنیم دیتا ما در مموری به چه شکل ذخیره میشه؟ یک سوال از خودتان بکنین که وقتی که ما یک پروگرام نوشته میکنیم به چه شکل ما دیتا ما در کامپیوتر ما ذخیره در مموری کامپیوتر ما از مموری هدف ما ریم ماست. خب شما در C یا C++ یک دیتا استراکچر خواندین با نام اره دیتا استراکچر کلتان میشناسین ای که اره یک دیتا استراکچر است ای را شاید شما نو از ما بشنوین مگم اره را خواندین اره را فهمیدین فرضاً شما که در C++ میگرفتین یک اره را چطور میکردین که نوشته میکردین اینتیجر یک دیتا تایپ بعدا نام یک اره را نوشته میکردین فرضاً اگر ما بریزی نام باتم A و بعدا شما یک سایز برش میدادین فرضاً اینجا میگفتین که سپوز 5 لوکیشن اره باید باشه. اینی مهم نیست در این مضمون برای ما که به چه شکل و به چه سنتکس جور میشه اصل این باز پروگرام لنگویج دیپندنت است اینجا وقتی که ما در دیتا استراکچر گپ میزنیم ما specifically تو programming language گپ نمیزنیم که در سی به این شکل میشه یا در جاوا به این شکل میشه یا در جاوا اسکریپت به این شکل میشه ما جنرال یک دیتا استراکچر مطالعه میکنیم ای که باز مشخص سنتکسش در سی به چه قسم ایمپلمنت شده است در جاوا چه قسم ایمپلمنت شده است در جاوا اسکریپت چه قسم ایمپلمنت شده است فرضاً در پی اچ پی یا در هر زبان دیگه او یک گپ علیحده است که پروگرام او لنگویج اسپسیفیک گپ است. خب فرضاً قسم گفتم این یک اره را ما گرفتم که فرضاً 5 لوکیشن داره شما ای را فهمیدین و خواندین که این قسم یک رپرزنتیشن دیتا را که ما بگیریم و فرضاً وقتی که باز ما مختلف لوکیشن ها ای را اکسس میکردیم باشی تو میکردین در C++ که نوشته میکردین A of 0 مساوی به 10 میشه فرضاً اگر ما بگوییم که A of 2 مساوی به 15 میشه A of 3 مساوی فرضاً به 5 میشه این را شما میفهمید. ولی این قسم دیتا یا پروگرام که ما نوشته میکنیم در اصل در مموری به چه شکل و به چه شیوی ریپرزنت میشن چه قسم یک دیتا استراکچر است اره چی اپریشن های ممکن است که ما سر زیر انجام بدیم و او اپریشن ها به چه شیوی به چه شکل انجام شده میتونن کدام استپ ها رو ما باید بگیریم که اپریشن سرش انجام بدیم اصل هدف ما از این سابجکت اینی است که این قسم ما یک دیتا استراکچر رپرزنتیشن دیتا را در مموری ما مطالعه میکنیم فرضاً اگر میره ما براتون بگویم وقتی که اینی استیتمنت ران میشه در مموری کامپیوتر چی انجام میشه شما شکل اره را البته میفهمین که یک سیکونشل دیتا استراکچر است که دیتا را یک پشتی دیگه این کنزرگیتیو فرم ذخیره میکنه مطلب رپرزنتیشن یک اره دیتا استراکچر در مموری چه قسم است شما البته که وقتی که میخواندین این قسم یک دیتا استراکچر رپرزنتیشنش در مموری به این شکل میباشه وقتی که ما اره را میگیریم فرضاً نام ایزی اره ما A بود به نام A اره یاد میشه چون که 5 لوکیشن برش دادیم در 5 لوکیشنی تقسیم میشه 1 2 3 4 5 اندکس شروع اره از 0 می باشه بعدن یک اضافه شده میره 2 3 و 4 از 0 تا 4 مکملا 5 جای 5 لوکیشن شد باز وقتی که استیتمنت رن میشه ما چی میکنیم در A0 در اره A در زیروت لوکیشن ما ویلیوی داره ذخیره میکنیم با می ترتیب A2 در A اره در لوکیشن 2 ما چی را ذخیره میکنیم 15 را ذخیره میکنیم با می ترتیب A3 در اره A در لوکیشن 3 که اینجا میشه ما 5 ذخیره میکنیم
اینجا ما چیزا نماندیم، اینجا ما چیزا نماندیم. این ما چی میگیم؟ representation of a data structure که در مموری دیتا ما با چه شکل ارگانایز میشه. وقتی که ما ارے دیتا استراکچر میگیریم، این خودش یک چی شد؟ یک دیتا استراکچر شد، ارے دیتا استراکچر. ارے دیتا استراکچر در مموری دیتا ما رو با چه شکل ارگانایز و منظم میکنه، ترتیب میکنه؟ به این شکل سیکونشل فرم ما رو میگیم، یا به این شکل و یا به این شکل، هر شکلش که ما بگیریم یک پشت دیگه کنزیگیتیو فرم که میشه، این ما چی میگیم؟ سیکونشل فرم میگیم که این یکی از دیتا استراکچر های است. یک مثال بود، بعداً ارے را به مکمل جزئیات میخوانیم، در باره تشویش نکنین. این به خاطر از که من اینجا گفتم که what is a data structure، یک دیتا استراکچر چی است؟ یک دیتا استراکچر عبارت از این است که ما در مموری کامپیوتر خود دیتای خود به چه شکل رپرزنت میکنیم و به چه شکل دیتای ما اوجا منظم و تهیه میشه. این موضوع دیتا استراکچر است. و یا اگر ما یکم به یک زبان دیگه بگویم، همین تعریف دیتا استراکچر و یا تشریح دیتا استراکچر که logical or mathematical model of a particular organization of data is called data structure. همون گپ شد. یک کمی بسیطش است. اینجا ما میگیم که وقتی که ما یک لاجیکال و یا متمتیکال مدل رپرزنتیشن دیتا را در مموری خود میگیم، این خودش چی است؟ یک دیتا استراکچر است. قسمی که اینجا پیش من براتون گفتم که وقتی که ما یک ارے دیتا استراکچر را داشته باشیم، این چی است؟ یک لاجیکال رپرزنتیشن اف دیتا ان کامپیوتر مموری است، یا یک چی است؟ لاجیکال رپرزنتیشن اف دیتا ان کامپیوتر مموری است. این یک شکل است که شما میفهمین. دیگه هم زیاد اشکال وجود داره. فرضاً ما میتونیم که در کامپیوتر مموری کامپیوتر خود دیتا را به یک شکل دیگه رپرزنت کنیم، با شکل تری. او چطور؟ فرضاً ما میگم که اینجا یک آیتم است، فرضاً A، یکی از دو چایلد داره، فرضاً چایلد بیش و چایلد سیش. بی که از یک چایلد داره، بی. فرضاً سی که از دو چایلد داره، ای و اف. یه هم یک رپرزنتیشن دیتا است. اگر شما ببینین A B C D E یا هر دیتایی که وجود داره، فرضاً اینجا اگر ما شجره فامیلی را بگیریم، پدر کلان است، گرندفادر، باز اگر ما بگویم که فادر و انکل، این که مثال بگیرم، فرضاً می، فرضاً انکل که است، کازن 1 و کازن 2 است. با این ترتیب دیتا را ما رپرزنت کرده میتونیم. یک رپرزنتیشن دیگه، یک ماتماتیکال ان لاجیکال مدل دیگه رپرزنتیشن دیتا در مموری کامپیوتر ماست که یک جدا دیتا استراکچر برای ما تشکیل میکنه و او یک جدا دیتا استراکچر است. اینجا شما فرقش ببینین که دیتا استراکچر دیتا را در مموری کامپیوتر با چه شکلی، با چه مدل رپرزنت میکنه و این دیتا استراکچر دیتا را در مموری کامپیوتر با چه شکل رپرزنت میکنه. این را ما چی میگیم؟ different data structures in computer memory. هدف اساسی که یک دیتا استراکچر چی است؟ یک دیتا استراکچر برای ما را میگه که ما چند راه دیتا استراکچرز عموما برای ما را میگه که چند راه وجود داره که در مموری کامپیوتر دیتا خود منظم کنیم و هر دیتا استراکچر مشخص از خود رپرزنتیشن دیتا را در مموری کامپیوتر داره. خب یک گپ دیگه اینجاست، گرچه درباره از این ما بعدا هم گپ میزنم، در این نوت یک کمی پیش آمده است. وقتی که باز ما انتخاب میکنیم که کدام قسم دیتا را در کدام قسم دیتا استراکچر رپرزنت کنیم. The choice of a particular data models depend on two considerations. مطلب دو چیز است که ما باید در نظر گرفته باشیم وقتی که ما انتخاب میکنیم. طال شما بسیار محدود دیتا استراکچر ها را میفهمین، از این خاطر زیاد دی قصهش نیستین که فرضاً به خاطر چه قسم دیتا استراکچر را باید بگیریم. و فرضاً وقتی که شما پروگرام نوشته میکنین، عموما ساده 3-4 وریبل ها را میگیرین و دو وریبل دیتا تان ذخیره میکنین. مگم برای هر قسم دیتای خوب پرکتس نیست. وقتی که ما یک نوع دیتا را میبینیم، ما باز فیصله میکنیم که این نوع دیتا را ما در کدام دیتا استراکچر رپرزنت کنیم. فرضاً اگر این قسم یک تری استراکچر را جور میکنه، یک ارگانایزیشن استراکچر یا فامیلی استراکچر را ما جور میکنیم، مجبور هستیم از یک قسم دیتا استراکچر استفاده کنیم. اگر دیتا ما مسلسل یک پشت دیگه جو ذخیره میشه، باز ما از یک قسم دیتا استراکچر استفاده میکنیم که سیکونشل باشه. اینجا هدف ما می است وقتی که ما یک دیتا استراکچر انتخاب میکنیم، ما دو چیز در نظر گرفته یک دیتا استراکچر انتخاب میکنیم، به خاطر ذخیره دیتا خود، به خاطر رپرزنت کردن دیتا خود و منظم کردن دیتا خود. او دو گپا چی هستن؟ اول، it must be rich enough in structure to represent the actual relationship of data in real world.
مطلب در ریال ورلد، در دنیایی که واقعی اصلی ما که زندگی میکنیم، در اینجا این دیتا به چه قسم رپرزنت میشه؟ آیا دیتا استراکچری که انتخاب میکنیم ما او صلاحیت داره که دیتا را در امو شکل در میموری ما رپرزنت کنه یا نه؟ یک گپ بسیار مهم است. فرضاً ما که این قسم یک دیتا را داشته باشیم که اوجا parent and child relation باشه، یک تری جور میکنه در زندگی عادی خود. فرضاً اگر ما بگوییم یک اداره را میگیریم، فرضاً اداره همی پانتونی ما را، در تاپ منیجمنت ما رئیس است، بعداً او دو عضو داره، فرضاً معاون اول و معاون دو. فرضاً زیر دست معاون اول یک دیپارتمنت وجود داره، زیر دست معاون دو دیپارتمنت وجود داره. این چی است؟ ریل ورلد رپرزنتیشن آف دیتا است. وقتی که باز ما این قسم یک دیتا را در کامپیوتر خود ذخیره میکنم، در میموری کامپیوتر خود منظم میکنم، این فیصله را که ما میکنم کدام دیتا استراکچر انتخاب کنم. فرضاً ما 5 6 7 دیتا استراکچر میفهمم، میشناسم، امروزی بلد هستم، اختیار دارم از بین از او تایش انتخاب کنم که بسیار نزدیکی به یک قسم رپرزنتیشن داشته باشه، که این قسم رپرزنتیشن ریال ورلد مرا در کامپیوتر میموری هم گرفته بتانه، او را باز من انتخاب میکنم. یکی و دومی که وقتی که او فیصله را کردم، دومی که the structure should be simple enough that can be effectively process the data when necessary. مطلب او دیتا استراکچری که باز من انتخاب کردم که ریال ورلد واری برای ما رپرزنتیشن در میموری کامپیوترم نشان میده، او دیتا استراکچر باید این صلاحیت هم داشته باشه که دیتا را پس افیشنتلی ما اکسس کرده بتانم وقتی که نیاز دارم. فرضاً ما دیتا را در میموری کامپیوتر به یک شکل ذخیره کردیم، مگر وقتی که باز ما او دیتا را نیاز دارم افیشنتلی به شکل مؤثرش پس گرفته نمیتونم، پس فایده نداره. اصلا هدفی مضمون دیتا استراکچر و ما که دیتا استراکچر میخوانیم هم همی است که ما افیشنت و افکتیو پروگرام ها را نوشته کنیم. کامپیوتر پروگرام که نوشته شما طالع میکردین، به قصهش نمی بودین، به فکر نمیکردین که چقدر مموری افکتیو است، چقدر فرضاً تایم افکتیو است، افیشنسی پروگرام چقدر از درباره شما زیاد فکر نمیکردین. مگر بعد از اینکه مضمون بخوانین باید شما دربارش فکر کنین، به خاطر که باز وقتی که شما در میموری کامپیوتر خود دیتا را ذخیره میکنین، شما باید این فکر بفتین که از استفاده از کدام دیتا استراکچر ما این دیتا خود رپرزنت کنم. آیا این دیتا استراکچر امور رپرزنتیشن دیتا را برای ما داده میتونه یا نه، که اصل شکلی دیتا ایم است. و دوم مهم گپی است که این دیتا استراکچر چقدر افیشنت است که پس دیتا را برای ما بده با مو شکل مؤثرش که ما از پس استفاده کرده بودم. خب دیگه یک تعریف یا به اصطلاح تشریح دیتا استراکچر. دیتا استراکچر is a particular way of storing and organizing data in computers so that it can be used efficiently. مگه که پیش گفتم وقتی که ما از دیتا استراکچر استفاده میکنیم، چرا میکنیم؟ تا که دیتا را در کامپیوتر با مو شکل ذخیره کنیم یا منظم کنیم که پس ما با شکل مؤثرش همو دیتا را اکسس کرده بتانیم و از استفاده کرده بتانیم. Different kinds of data structures are suited for different application and that's for sure. شما میفهمین قسمی که میالی ما برایتان یک دو مثال دادم. برای مختلف انواع دیتا ما مختلف دیتا استراکچر ها را داریم که مختلف دیتا استراکچر برای هر مختلف نوع مشکل می باشه. فرضاً اگر دیتا ما سیکونشل بوده باشه ما زیر استفاده میکنم، اگر دیتا ما به شکل هرارکی بوده باشه ما از تری استفاده میکنم. اره یک دیتا استراکچر است، تری یک دیتا استراکچر است. یک دیتا استراکچر برای حل یک قسم مشکل مفید است و دیگر دیتا استراکچر برای حل دیگر قسم مشکل مفید است. یا گفته میتونیم که با استفاده از یک دیتا استراکچر ما یک نوع دیتا را منظم کرده میتونیم و با استفاده از دیگر نوع دیتا استراکچر ما دیگر نوع دیتا را منظم کرده میتونیم. اصل هدف اساسی ما از این چی است؟ دیتا استراکچر و کلی گپایی که زدم این که چند رای وجود داره که ما دیتا را در کامپیوتر میموری رپرزنت میکنیم و منظم میکنیم تا که به شکل مفید و مؤثر از استفاده کنیم. این قدر لاین شما یاد بگیرین و از این را بفهمین. اصل هدف از فهمیدن است، این کفایت میکنه و کافی است. و دوم موضوع ما وقتی که ما یک دیتا را گرفتیم، یک دیتا استراکچر را گرفتیم و را رپرزنت کردیم، فرضاً ما یک شکل ساده ش برای به شکل مثال میگیرم. فرضاً ما یک اره را گرفتم که شما میفهمین رپرزنتیشن اره
به این قسم است که لاجیکال رپرزنتیشن اره است. البته که ما میگیم که فرضاً یک اره است که 5-6 لوکیشن داره، از صفر شروع میشه، 1 2 3 4 5 مکملش 6 لوکیشن شد. و اگر ما بگیم که نام این اره ما فرضاً ایج است، ایج یعنی که عمر مختلف مردم ما اینجا ذخیره میکنیم. فرضاً عمر نفر اول که است 10 سال است، نفر دوم که است 50 سال است، نفر سوم فرضاً 30، نفر چهارم 60 40 فرضاً 15 و 18 مختلف عمرها را ما اینجا ثبت کردم، دی رپرزنت کردم دی اره خود. ولی چی اپریشن های ما بالای این دیتا خود که دی دیتا استراکچر ما ذخیره کردیم انجام داده میتونم. دی دیتا استراکچر که ما دیتا را ذخیره کردیم و یک رپرزنتیشن دیتا است که این دیتا استراکچر به این شیوه، به این شکل، به این نوع این دیتا ما را در مموری رپرزنت میکنه. چی کارهای ما بالای زیاره انجام داده میتونم؟ این ما چی میگیم operations on a specific data structure. بالای یک دیتا استراکچر ما چی کارهای کرده میتونیم و چی کارهای ممکن است عموما. اولی شما ایده میتونین traverse. traversing یعنی چی؟ یعنی که وقتی که ما پس از این دیتا استراکچر از شروع تا آخر کل دیتا را، کل میموری لوکیشنش اکسس میکنم و او دیتا را ما میخوایم که بگیرم. این آپریشن ما چی میگیم؟ traversing. یعنی که شما این را دستی انجام دادین که از این لوکیشن اول گرفته تا لوکیشن آخر کل دیتا را ما یک بار ویزیت میکنم، ما یک بار میبینم. این عمل ما چی میگیم؟ traversing میگیم. traversing چطور تعریف میکنیم؟ accessing each record exactly once so that certain items in a record can be processed. یا ما این را به اصطلاح چی میگیم؟ visiting میگیم. یعنی که اگر فرضاً ما بگویم که از این جای، از لوکیشن اول شروع کرده تا به لوکیشن آخر، از این جای شروع کرده تا به از این جای کل ریکاردها را ما با یک بار ویزیت کنم، یک بار ببینم، یک بار اکسس کنم. یک عمل بالای دیتا استراکچر است، یک اپریشن است که یک قسم عمل، نامی عمل چی است؟ traversing است. فرضاً ما بعداً قسمی که گفتم اره را به دیتیل براتان میخوانم، ولی فقط به خاطر از اینکه شما این ترمز، این کلمات دیتا استراکچر را بفهمین، من مثال اره را میگیرم که شما دستی خواندین، بعد دستین از این خاطر بعداً ما با دیتیل میخوانیم. بعداً شما دستی خواندین، اگر این قسم یک اره را داشته باشین و میخواین این را تراورس کنین، هر لوکیشنش یک بار ببینین، ویزیت کنین، شما چی میکنین؟ یک لوپ میگرفتین. فرضاً اگر من یک فار لوپ بگیرم، فار لوپ شروعش از صفر میکنم، اینتیجر آی مساوی صفر تا کجا باید بره؟ صفر یعنی که ای لوکیشن، ای اندکس اینجا شروع کردم، تا ای لوکیشن میخوایم برم تا وقتی که آی خورد از 5، از 6 بود، تا وقتی که آی خورد از 6 بود تا او وقت میگم که پیش برم. باز سیمیکالن دا آی یک یک اضافه میکردین. این پروگرامی است که شما حتما در C++ دیدین، فقط این اپریشن تراورس ما میخوایم براتون نشان بدم. بعدا در بادی لوپ میایم. در بادی لوپ چی میکنم؟ این هر یک عمر هر یک نفر ما میخوایم پرینت کنم. چطور میکنیم که سی اوت، نام اره ما چی است؟ ایج، و از اینجا گرفته از اندکس صفرش تا اندکس 5 که ما هر یک آیتم پرینت میکنیم، چطور میکنیم که یک بار اینجا صفر نوشته میکنیم، باز اینجا یک نوشته میکنیم، باز اینجا 2 را نوشته میکنیم، باز 3 را نمیکنیم. این کار برای ما کی میکنه؟ لوپ میکنه که از صفر شروع تا 6 میره و این ولیوی که از صفر با 1 باز 2 باز 3 باز 4 میشه در کجا میباشه؟ در آی. ما اینجا آی نوشته میکنم و بعدا اندل اگه میگرفتیم بگیرین، اگه کافی است. این چی است؟ عمل تراورسینگ است. به خاطر که شما کی پروگرام ران کنین، عملا شما این را در C++ انجام بدین. اگر انجام دادین بازم به خاطر پرکتیس یک بار حتما این پروگرام در دیو C++ در کامپایلر تان ران کنین. یک اره را به این شکل بگیرین که 5 لوکیشن داشته باشه، اونجا دیتا را انسرت کنین و بعدا این کار انجام بدین. چی میشه که اول براتون داره پرینت میکنه، به خاطر که ایج آی بار اول صفر است، ایج آف صفر مطلب که ای جای داره پرینت میکنه. باز که آی 1 میشه، ایج آف آی اینی جای براتون پرینت میکنه که 50 است، بعدا اینی جای پرینت میکنه که 30 است، بعدا 40، بعدا 15 و باز 18. این کلش که پرینت کرد
بعداً پروگرام ترمینیت میشه. اصل هدف ما چی است؟ ترایورسینگ چی است؟ یک عمل از سر یک دیتا استراکچر. کدام عمل؟ اونو عملی که از او دیتا استراکچر هر آیتمش، هر دیتایش یک بار ویزیت شوه، یک بار دیده شوه، یک بار اکسس شوه. این عمل ما در دیتا استراکچر چی میگیم؟ ترایورسینگ میگیم. دوم عمل که ما بالا یک دیتا استراکچر انجام داده میتونیم سرچ است. سرچ چی است؟ که ما یک ولیو میپالیم، یک مشخص دیتا آیتم ما در دیتا استراکچر خود میپالیم. ایرا ما چی میگیم؟ سرچینگ میگیم. فرضاً اگر یک کس برای ما بگوید که چلا برای ما بپال که در بین عمره چل است یا نیست، اگر از در کجاست، ما که شروع میکنیم از این طرف، ای چل است؟ نه. ای چل است؟ نه. ای چل است؟ نه. ای چل است؟ بله. چلا یافتیم. در کجاست؟ در ایندکس سی است. این عمل ما چی میگیم؟ سرچینگ میگیم. دوم عمل که ما سر یک دیتا استراکچر انجام داده میتونیم انسرت است. انسرت چی است؟ وقتی که ما یک آیتم در یک جای دیتا استراکچر ثبت میکنیم، ذخیره میکنیم، ایرا باز ما چی میگیم؟ انسرت میگیم. فرضاً اگر ما بگویم که در دیتا استراکچر فرضاً در لوکیشن 5 ما میخوایم که عمر 80 نوشته کنم، با این شکل ما میتونیم این کار انجام بدیم. ایرا ما چی میگیم؟ انسرت. فرضاً ما که میگم که age of 5 is equal to 80، مطلب در ایج ره در اندکس پنجمش، در ای ایج ره در ای اندکس 5 80 هم انسرت میکنیم. این هم یک آپریشن سر یک دیتا استراکچر است. دیگه دیلیت، مطلب وقتی که از یک دیتا استراکچر یک آیتم ما پس میکنیم، دیلیت میکنیم، که فرضاً ما میگم که اینی جای ما پاک میکنم، این چی است؟ دیلیتینگ است. سورت وقتی که ما منظم میکنیم، به ترتیب میکنیم، قسمی که شما در ورد و در اکسل فایل ها سورتینگ کردین که عمره فرضاً که هستن به ترتیب بیاین، اول کم عمر بیایه، باز کلان عمر بیایه، از خرد به کلان یا از کلان به خرد، from A to Z and from Z to A. ایرا ما با چی میگیم؟ سورتینگ میگیم. این هم یک آپریشن است برای دیتا استراکچر. و دیگهش مرج، وقتی که ما 2 یا 3 دیتا استراکچر مختلف داشته باشیم و میخوایم که از او یک واحد دیتا استراکچر جور کنیم، ایرا باز ما میگیم مرجینگ. فرضاً اینجا ما یک اره دارم، اگر یک ساده اره را بگیرم، یک اره دارم فرضاً دیجا است 0 1 2 3 1 5 6 7 ای دیتا است دی. فرضاً نامی اره ای است. بی یک اره دارم 0 1 2 3 فرضاً اینجا است 8 7 9 10. ای هر دو را من مرج میکنم تا که یک اره واحد سی را داشته باشم به این شکل. فرضاً 1 5 6 7 و بعداً 8 9 10. این ما چی میگیم؟ مرجینگ میگیم. آپریشن مرج. خب میبخشین اینجا ما نوشته میکردم، فکرم نبود که در سکرینی نیست، اینی کار کردم که اره ای را جور کردم، این دیتا را دیش انداختم، اره بی را جور کردم، این دیتا را انداختم، و اره سی را که جور کردم، هر دویش مرج کرده یک واحد دیتا استراکچر از جور کردم. یک دیتا استراکچر آپریشن دیگه از بالای دیتا استراکچر. خب ای که من مختلف اره و چیزها را جور میکردم و لوپ نوشته کردم و این کارا را کردم، ای را بعداً با دیتا استراکچر و با اره وقتی که میخواندیم مفصلا ما براتان از سر میکنم. منتها اینجا فقط به خاطر مثال گرفتن موضوع استفاده کردم تا که شما این آپریشن های دیتا استراکچر را بفهمید. بسیار ساده هستند. یک ترایورس شاید براتان کلمش ناشنا باشه و دیگه کلشان یک چیزایی هستند که در ورد و اکسل هم شما دیدین. خب شما قسمی که گفتم چی کنین؟ پروگرامینگتان یک کمی ریوایز کنین، ریویو کنین. مشخصا سی پلاس پلاس، اگر کس جاوا را میفهمم بسیار خوب است. و دیگه امیره که من براتان گفتم اینو تا یک بار مرور کنین، بخوانین، و کتابی که براتان من میمانم اگر از اون مطالعه را شروع کنین بسیار زیاد خوب میشه. حالی چون در ساز خانه هستن باید با هم کالیبریشن کنیم، همکاری کنیم تا که و این مضمون که است نهایت مهم، نهایت کور سابجکت تان است. انشالله که بسیار به تفصیل میخوانیم. فقط همکاری شما دیگه است که شما پرکتیس زیاد کنین، نوت و کتاب پشت ما بخوانین. به خاطر کاری دو ماحول کلاس نیستم که من سرتان جبری کارا را کنم، فقط براتان یک راهنمایی کردم میتونم. دیگه برای امروز همه قدر کافی است. دیگه انشالله در کلاس بعدی باز میبینیم.